یهودی‌ها این آیه قرآن رو پنهان کردن تا ما راه خروج از ماتریکس رو پیدا نکنیم. آیه 33 سوره الرحمن کد فرار از ماتریکسه، ولی یهودی‌ها نذاشتن هیچ وقت درست تفسیر بشه، چون تفسیر این آیه رو حضرت ابراهیم چند هزار سال پیش تو کتاب سفر یتزیرا آورده، ولی اونا حتی متن این کتابو از مسلمونا مخفی کردن. آیه 33 سوره الرحمن میگه ای گروه جن و انس، اگر میخواهید از مرز آسمان‌ها و زمین بگذرید پس بگذرید، اما بدانید که نمیتوانید مگر با قدرتی عظیم. البته این آیه نمیگه این قدرت عظیم چیه. نکته عجیبتر تو کتاب سفر یتزیرا اومده که حضرت ابراهیم اعتراف میکنه این دنیا یه مکعب 6 وجهیه که نمیشه ازش خارج شد. حالا فهمیدی ماتریکس چیه؟ همین کتاب راه خلاص شدن ازش هم میگه که خیلی براتون آشناست، ولی بهش بی تفاوت بودین. حضرت ابراهیم افشا میکنه برای خلاص شدن از ماتریکس باید 7 مرتبه دور یک 6 ضلعی چرخید که منظورش همون کعبه است. عجیبه که بدونی این کتاب دقیقاً موقع ساختن کعبه نوشته شده. پس همین حالا تو هم کمک کن این راز افشا بشه و پستو بفرست برای دوستات.